ما شعر دیگه هم میخونم خدمتتون، مرخص این بود اوضاع خراب. ای صاحب دنیا و دین، ای صاحب دنیا و دین، ای خالق هستی خدا، دنیا خراب آبی بگو تا حجت جلتر بیا. برچ عدالت رنبس اوضاع حق و چنبس، برچ عدالت رنبس اوضاع حق و چنبس، رحم و مروت عمریه و بیدن مسکیمیا. مردونگی و بیر کم جی شادی پر کرده غم، مردم دنیسن فکر هم تو عیش و تو وقت عزا. فرزن یه جی مرد کسی سیش میکنن شیون بسی، 10 خونه اوتیتر حاسی دست پای گل میلن حنا. رونق گرفته کار بد رل کرده بد جنسی و حل، تا جی که بر هم نمترن زنده کنن چند تا کوکا. آینده سازل مملکت پاک ترک کردن میزوکت، جی کسب علم و معرفت افتادن دینده خطا. هیچ رحم و هیچ انصاف نی، سل دل یه دل توش صاف نی، اسلاممون جز لاف نی، نومی فقط وش منده جا. پا بیل تو بازار و بین، سی کن چه ذاتی مؤمنین، گوش میورن صبح تا پسین اما یواش و بی صدا. بزاز مکار دقل متری نهاد زیر بغل، مثل طلحت و جنگ جمل سی کشتن خلق خدا. بقال اگر حالش خشه رنگش و سرخی مستشه، مال 10 برابر میکشه ری جنس و میندازش و ما. بدتر و همش زرگری استاد فن گوشبری، میوره گوش مشتری طوری که تبخی نشنیا. رفتم دم خیلی دکون دیدم بسی جنس گرون، اما به جون هممون نیدم گرونتر از دوا. بدتر و وضع خونمون اوضاع دارو خونمون، باور کنیتون بعضشه عطاری کل عبدالله. 7 روز 7 شو آزگار تو سر زدیم سی شهردار، گفتیم که شاید دردمون وابو و شهریت دوا. اما چه فکری بی غلط مازی که الان بی جهت، 30-40 تومن میسونه ود خاصی بسازی ای خلا. دومن دوز و بالا دوزه، نوکر دوز و آقا دوزه، کشور سرندر پا دوزه، غیر از خدا رحمش بیا. مانل بشر نیستیم شریم، والا وغولک بدتریم، سر دوست و دشمن میوریم سیمال دنیای بی وفا. آخر یه روزی آسمون سیم محض کارل زشتمون، و این بوم مثل آتش فشون سیمون بلا پس هم میا. حالم خراب و در همه پر تا پر لارم غمه، هرچی بگم بازم کمه از کار و بارل ناروا. طالب و زور شعر و گپ کی راست و این بود دست چپ، فعلا حقیقت کرده تب تا بین چی میخواهش خدا. سپاسگزارم از جناب آقای سید طالب هاشمی، شاعر عزیز و ارجمند و بزرگواری که از استان فارس و از خشت تشریف آوردن. ممنون و متشکریم از ایشون. سلام ای دشت سون ای دشت گرماس، ولات خارک و دنباز و خرما. سلام ای سرزمین بهنه و باغ، سلام ای افتوت مس افتوم داغ. سلام ای سرزمین بند و گاوند، سلام ای آشنا پیداس و پروند. سلام ای سرخ ریتر از شقایق، ولات مردم خونگرم و عاشق. سلام ای عشق و ایمون و هویدا، ولات فایز و مفتون و شیدا. خبر دارم جر پای انگلیست، فداکاری و ایثار رئیست. خبر دارم که چند تا انگلیسی لشش تو بند و گاوند تو پیسی. خلاص دشت سون ای دشت گرما، همیشه احترامت گرم ورما. بخوام ایوت بگم سیم بحث خشتی، دروغه و دروغم کار زشتی، ولی طالب